اللهم صل على علي ابن موسى الرضا المرتضى الإمام التقي النبي. تو حرم خواهر امام رضا بگه میخوای چی بگی یا امام رضا؟ آمدم بگم که گدا نمیخه یا که اصلا غلام سیاه نمیخه. یک بارم با زبون ما تو بگو نوکرم راستی کربلا نمیخه. دورم از کربلا بابام میگه که نکنه از امام رضا نمیخی. ما مریض خودتون نسخه بنویس بگو شفا نمیخی. نکنه ما رو انتخاب نکنی یا به نوکرت حساب نکنی. به همه پوز دادم که همسدتم خودمان ما رو خراب نکن. جون هر کی که دوست داری با مرام ای دفعه آمدم جواب نکن. کفتر ترسیاه عادتی ره ردش از صحنه انقلاب. زبونم داد شکایت ما به باباتان ابو